من واقعا آنن همجوری موضوع رو میبینیم که تموم شد و خاتمه پیدا کرد. این میشه خودشناسی و البته در کنارش اون موقع این بیماری ها هم نشونمون دادن که ببین اونجوری عمل کردی، اینا رو همه رو به وجود آوردی و اینها نتیجه اون سیستم فکری و اون سیستم عمل کرد هست. و با ادامه قضیه قاعدتا باید حل و فصل بشه. برداشت فعلی ما این است که مطابق آموزه های فراکرنگری رسیدن به حقیقت و طی کردن مسیر کمال بی نیاز از هر گونه مطالعه و آموختن کلاسی است. با این وجود آیا مطالعه کتب خاصی را نظیر کتاب های آسمانی یا مثنوی مولوی توصیه می فرمایید؟ آیا نقش استاد و پیر که در متون عرفانی به آن اشاره شده است در دیدگاه فراکرنگری بر عهده کیست و اصلا جایگاهی دارد؟ بله، ببینید بحث مطالعه، بحث کسب اطلاعات، خصوصا ارتباط با کتب مقدس بحثی است که جزء لاینفک زندگی است. اما اونجا که در دنیای عرفان میگه بعضن بشوی اوراق اگر هم درس مایی که درس عشق در دفتر نباشد، اونجا رو کجا رو میگه؟ زمانی که میری رو پله عشق وایمیسی دیگه میخوای درک کنی اینجا به نوشته نیست، ولی رو پله عقل باید بگی، بشنوی، بخونی، بری، بیای، معلم بگیری، نمیدونم. حالا کل بحث این قضایا این هست که کلن بحث انتقال اطلاعات و همین ها تا بوده و بوده معلم رو داشته، قضایا رو هم برحال برای خودش داشته، مثل کتاب و دفتر و قلم و اینها رو داشته. تو بحث عرفان بحث تفیز کردن و اینجور چیزا همیشه مطرح بوده و اونجا نام پیر رو روش گذاشتن. منتها فرقی که اینجا ما داریم در این دیدگاهمون یه اختلافی که هست اینه که نظرگاه مرید و مرادی به اون صورتی که متداول شده و متداول هست، متداول بوده که ایجاد یک وابستگی و ایجاد نمیدونم یک حالت سرسپردگی بین حالا شاگرد و معلم یا مرید و مراد همه جا بوده، این سرسپردگیه در اینجا وجود نداره، در اینجا آزادی وجود داره، یعنی هر کسی میتونه هر لحظه بیا هر لحظه بره، چیزی نداره. در اونجا برای حفظ اسرار خب بیعتهایی مطرح می شده، چیزهایی مطرح می شده که خب حالا اینجا ما لزومی ندیدیم.